اکنون موضوعی که امروز میخواهم خدمت شما داشته باشم کنار یک حدیث است برادران عزیز بزرگوار. پیغمبر بزرگوار در یک حدیث مبارکشان برای من و شما چند چیزی را توصیه کردند. میخوام این حدیث امروز برای شما معنا کنم ان شاء الله رب العالمین به فضل و مدد پروردگار، تا اینکه خداوند حیات ما را عوض کنه، حیات ما را دیگرگون کنه. این رنج و مشقتی که ما در حیات داریم، این رنج و مشقت خداوند، این غریبی ها را، این بی برکتی ها را، این بی محبتی ها و قحطیگی ها را خداوند از حیات ما دور بگردانه. حضرت ابی مالک اشعری رضی الله تعالی عنه حدیث را روایت میکنند که این حدیث مسلم است. در صحیح مسلم این حدیث امام مسلم آورده است. حضرت می فرمایند که پیغمبر بزرگوار صلی الله علیه وسلم فرمودند که الطهر شطر الایمان، گفتن طهارت، پاکیزگی این نصف ایمان هر شخصیت است. برادران عزیز بزرگوار، امروز در جامعه من و شما، در جامعه ما مسلمان ها چقدر ناپاکی زیاد شده است. طهارت یعنی پاکیزه بودن، پاکیزگی قلب، پاکیزگی جسم و بدن، پاکیزگی حیات، حتی پاکیزگی فکر و عقیده و اعتقاد نصف ایمان هر شخصیت از پیغمبر بزرگوار گفتند. من و شما باید حرکت داشته باشیم که از دل سر کرده ابتدا دل را پاکیزه کنیم، یعنی از غژدی ها، از فکر و نیت بد، از اعتقاد بد، از محبت های بد، ابتدا از دل خود شروع کنیم، دل پاکیزه کنیم. بعد از پاکیزه کردن دل، جسم و بدن از ناپاکی ها پاکیزه کنیم. ما و شما ببینه وقتی نماز خواندنی میشویم طهارت میکنیم، یعنی طهارت بدن پاکیزه میکنیم از غژدی ها. انسانی بی طهارت نمیتواند نماز بخوانه. اگر من و شما برادران بزرگواری من، اگر قلبها را پاکیزه نکنیم، اگر اعتقاد را پاکیزه نکنیم، اگر زندگی را پاکیزه نکنیم، من و شما به خدا رسیده نمیتوانیم، به خدا قریب شده نمیتوانیم. چون که رب العالمین در حدیث قدسی میفرمایند که ان الله طیب لا یقبل الا طیبا، الله پاکیزه هست، از بنده هاش قبول نداره مگر پاکیزگی را. اگر ما و شما برادران عزیز بزرگوار اگر پاکیزگی را اختیار نکنیم، ما در درگاه خدا قرب پیدا نمیکنیم، به خدا رسیده نمیتونیم، به خدا قریب نمیشویم. رب العالمین وقتی که اهل جنت وصف میکنه که جنتی ها به سوی جنت وقتی برده میشوند، یعنی گروه جمع کرده میشوند، از صحرای قیامت به سوی جنت برده میشوند، ملائکه هایی که وابسته به خدمتگاری اهل جنت هستند، اون ملائکه میگه درهای جنت بروی اهل جنت کشاده میکنند، دو طرف از دو بری راه صف میگیرند و پیشواز اهل جنت میبرآمدند. اونها یک جمله داشتند، اونها میگفتند که سلام علیکم طبتم فادخلوها خالدین، میفتن سلامتی ابدی برای شما نصیب باد، ابدی دیگر شما در جنت سلامت میمانه، رنج و مشقت و غم و درد در این آخرت یعنی در جنت دیگر نمیبینه، سلامتی ابدی برای شما نصیب باد. طیبتم، شما در دنیا پاکیزه بوده، سبب پاکیزگی شما را سبب شد که امروز داخل جنت میشوید. فادخلوها، امروز داخل شوید در این جنت که ابدی همیشگی، خالدین فیها ابدا، همیشگی شما در عیش و عشرت و لذت و راحت آخرت هستی. یعنی پیغمبر بزرگوار برای ما توصیه چی کردن؟ گفتن ای امتای من حرکت کنه، خود را پاکیزه کنه، پاک باشه. متاسفانه امروز اکثر مردم ما با آب سر و بدن شستشو میکنن، غسل میکنن، اما درون اونها ناپاک است. برای انسانیت پاکیزگی، تزکیه نفس، یعنی درون و بیرونش انسان باید پاکیزه کنه.
اگر درون پاکیزه نباشد، دل پاکیزه نباشه، مسجد آمدن برای تو فایده نداره برادر عزیز بزرگواری من. نماز خواندن برای تو فایده نداره. حج رفتن و زکات دادن و دیگر نوع عبادت ها برای تو فایده نداره. به همین خاطر برادران بزرگواری من حرکت داشته باشیم که ما درونها و بیرونهای خود را از ناپاکی ها، از افلاسی ها، از غژدی ها، از بدنیتی ها، بدفکری ها، بددوستاری ها حرکت کنیم که پاکیزه کنیم، تا اینکه خداوند ما را قبول داشته باشه، تا اینکه ما وقتی که از دنیا به سوی الله رب العالمین بازگشت میکنیم این عبادت هامو برامون دردی سر نباشه، این عبادت هامو مقبول درگاه الله رب العالمین باشه. و پیغمبر بزرگوار صلی الله علیه وسلم فرمودن والحمد لله تملأ المیزان، گفتن حمد خدا ترازوی قیامت پر میکنه، یعنی وزنین و سنگین میکنه. برادران بزرگوار من، حمد خدا چی است؟ ثنای خدا، شکر خدا، منتدارگی از جانب پروردگار. انسان منتدار و راضی شدن و شکر گفتن است. برادران بزرگوار من، اینقدر نعمت زیاده که الله رب العالمین برای من و شما داده است. از جسم و بدن خود یک بار نگاه کن. دو چشمی روشنی زیبا کی بخشید؟ زبانی شیرینی گویا کی بخشید؟ کی برایت این یعنی عضوها و اعضاهای چقدر زیبا را بخشید؟ از دستها را ببین، پاها را ببین، چشمها را ببین، گوشها را ببین، زبان را ببین، دل را ببین. اینقدر اعضای زیبا که والله قسم از گل ده زیباتر استی. کی برایت این اعضاها را بخشید؟ الله رب العالمین. در برابر این نعمتهای الله باید که من و شما شکرگزار باشیم، باید من و شما شکرانه این نعمتهای الله با جا بیاریم، عمیق کنیم که این نعمت برای ما الله داده است و هر لحظه بگیم که الحمدلله رب العالمین. حمد یعنی شکر برای تو ای الله رب العالمین که برای من چقدر نعمت زیاد بخشیده ای. وقتی که ما حمد خدا گفتیم، شکری خدا گفتیم، ثنای خدا گفتیم، ترازوی یعنی ثوابهای ما در روز قیامت وزنین می شود. یعنی حمد خدا ترازوی صحرای قیامت که عملهای ثواب و گناه ما وزن کرده می شوند، ترازوی ثوابهای ما را چقدر وزنین می کرده است. یعنی همیشه در زبان ما چی باشه؟ الحمدلله رب العالمین، الحمدلله رب العالمین، الحمدلله رب العالمین. یعنی حمد جمع خوبی ها همه برای تو است ای الله رب العالمین. شکر برای تو، حمد برای تو، منتدارگی و زیباگی و پاکیزگی، اطاعت و عبادت همه برای تو ای الله رب العالمین. و سبحان الله والحمد لله تملأان او تملأ ما بین السماء والارض. رسول اکرم صلی الله علیه وسلم گفتن سبحان الله والحمد لله، یعنی ثواب اینها بچنان بزرگی هست، بچنان گران و کلانی هست که ما بین زمین و آسمان پر میکنه. برادری عزیز بزرگوار من، وقتی ما و شما با زبان سبحان الله الحمدلله میگوییم چقدر سخنهای زیبا هستند. حتی در یک روایت جناب پیغمبر گفتن که کلمتان حبیبتان الی الرحمن، گفتن دو کلمه هست که الله رب العالمین این دو کلمه را از بنده هاش دوست می‌داره. خفیفتان علی اللسان، چقدر آسان از گفتن شد از زبان. ثقیلتان فی المیزان، چقدر وزنین است وزنشان در ترازوی قیامت. این کلمه ها چه هستند؟ سبحان الله و بحمده سبحان الله العظیم. یعنی سبحان الله الحمدلله گفتن بچنان کلمه های هستند که الله رب العالمین از من و شما این کلمه ها را دوست می داشته است و وزن اینها بچنان یعنی زیادتیشون بچنان زیاده بوده است که بین زمین و آسمان پر می کرده است. حرکت داشته باشیم. سبحان الله چی معنی داره؟ معناش این است که من با پاکیزگی تو را یاد میکنم ای الله رب، تو پاکیزه هستی، منزه هستی از این گفتارهایی که امروز ملحدین و مشرکین دارن، میگوین در برابر خدا شریک میارن. نعوذ بالله. میگوی ای پروردگار تو شریک نداری، تو یکتا هستی، یعنی تو بی همتا هستی، تو یک و یگانه هستی. الله احد الله الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد.
یعنی این جمله ها سبحان الله و الحمدلله با چنان ثواب و وزن کلان داشتند که بین زمین و آسمان ثوابشون پر میکرده است. برادران عزیز و بزرگوار، و الصلاة نور، جناب پیغمبر گفتن نماز این روشنایی نوری هست در حیات هر شخصیت. هر انسانی که اهل نماز باشه، نماز حیات او را نورانی میگردانه. چراغی خانه گور از نماز است، دو چشم و روی پر نور از نماز است. برادران بزرگوار من، نماز روشنایی قبر انسانیت می شود. نماز حجت و دلیل هر انسان در روز قیامت می شود.